گلپایگان در شمال غرب استان اصفهان و تقریباً در مرکز ایران واقع شده و محوطه های باستانی و وجود سنگنگاره های فراوان در نقاط مختلف این ناحیه بیانگر پیشینه تمدنی کهن در این منطقه است. همچنین این شهر محل زندگی یک جامعه دیرپای یهودی بود که نشانه های آن را دست کم میتوان از 400 سال پیش مشاهده کرد. جمعیت این جامعه در میانه قرن 19 به 500 نفر و در اوایل قرن 20 به 1000 نفر بالغ میشد. آنچه درباره یهودیان گلپایگان اهمیت دارد وجود طبیبان یا چنان که مشهور بود حکیمان یهودی در این شهر است که نام و آوازه‌ای بلند داشتند، به نحوی که در سده‌های 18 و 19 میلادی این شهر مرکز آموزش طب در میان یهودیان ایران به شمار می رفت. اگر تاریخ پزشکی ایران را مرور کنیم می بینیم که در بیشتر دوره‌های تاریخی با توجه به میزان پایین جمعیت یهودیان نسبت به جمعیت کلی ایران، درصد قابل توجهی از امور پزشکی در اختیار یهودیان بود و اغلب پزشکان یهودی جزو برجسته ترین پزشکان زمان خود بودند. تا قبل از دوره صفویه پزشکان یهودی در دربار حضور داشتند و گاهی پزشک مخصوص شاهان ایران بودند. از دوره صفویه به بعد نیز بنابر گزارش مسافران اروپایی در بسیاری از نقاط ایران طبابت و درمان پزشکی عمدتاً به دست یهودیان انجام میشد و سفرنامه ها از حضور مؤثر یهودیان در امور پزشکی در شهرهای مختلف حکایت دارند. در دوره قاجار نیز چند پزشک یهودی میشناسیم که به بالین شاه و درباریان فراخوانده میشدند. اما اهمیت گلپایگان در تاریخ یهود ایران در اینجاست که این شهر در دوره‌ای طولانی تا اواخر قرن 19 مرکزی برای آموزش طب در میان یهودیان ایران بود. درباره اینکه چرا شهر نسبتاً کوچک گلپایگان چنین موقعیتی را به دست آورد نمی شود با قطعیت نظر داد، اما می توان به مواردی اشاره کرد. این شهر از نظر جغرافیایی در نقطه‌ای در میانه شهرهای یهودی نشین مرکز ایران و شهرهای مهم یهودی نشین در دامنه شرقی زاگرس قرار داشت، یعنی هم با اصفهان، کاشان، یزد، کرمان، شیراز و بعدها تهران ارتباط داشت و هم با همدان و کرمانشاه و یهودیان این شهرها دسترسی مناسبی به این شهر داشتند. همچنین گلپایگان باز به دلیل موقعیت جغرافیاییش نسبت به شهرهای مرکزی در هنگامه خطرات امنیت بیشتری داشت. همینطور گزارشی از یهودی آزاری در این شهر در دست نداریم و ظاهراً فضای اجتماعی گلپایگان نسبت به سایر شهرها شاهد رواداری و مدارای بیشتری با جوامع اقلیت بوده است. این از این جهت اهمیت دارد که معمولاً پزشکان بزرگ یهودی در تمامی شهرها مورد احترام اکثریت جامعه بودند و این جایگاه به خانواده ها امکان زندگی بهتر، فعالیت آزادانه تر، برنامه‌ریزی بهتر برای آینده و دیرپایی این خاندان ها را میداد. مورد دیگر مربوط به آب و هوای گلپایگان است. شاید لطافت و اعتدال آب و هوای این شهر به رونق مراکز پزشکی یهودیان در این شهر کمک کرده باشد. حتی در اواخر دوره قاجار برخی پزشکان یهودی به افراد مبتلا به بیماری‌های مزمن عفونی یا پوستی توصیه می‌کردند برای بهبود مدتی در گلپایگان اقامت کنند. گرچه این می‌تواند دلایل ساده‌تری داشته باشد و ممکن است حضور یک حکیم مشهور یا چند پزشک نامآور
به شهرت این شهر کمک کرده و یهودیانی که به دنبال آموختن طب بودند را به خود جلب کرده و به تدریج به چنین موقعیتی رسیده است. به هر حال گلپایگان دست کم برای حدود 2 قرن یکی از مهمترین مراکز آموزش پزشکی یهودیان ایران بود و یکی از مشهورترین کسانی که در آنجا آموزش دید حکیم هارون کاشانی است که جد اعلای خاندانی بزرگ با پزشکانی مشهور در دوره‌های بعد بود که در اوایل قرن 19 و در سالهای جوانی برای فراگیری طب در گلپایگان اقامت کرده است. پزشکان یهودی گلپایگان نه تنها در شهر خود بلکه در کرمانشاه، دماوند، ملایر، خانسار، نهاوند و حتی در میان برخی عشایر اطراف گلپایگان نیز فعالیت می کردند. آنان به خانه‌های مسلمانان راه داشتند. بیمارانشان از طبقات مختلف جامعه بودند و گاه اعتبار و اعتمادی قابل توجه کسب می‌کردند. در این میان چند خاندان یهودی در گلپایگان نسل به نسل این دانش را حفظ و منتقل کردند. بنابر نسخه های خطی در کتابخانه ملی اسرائیل 6 نسل از فرزندان خانواده رفه در گلپایگان از مشهورترین حکیمان این منطقه بودند. نخستین آنها روبن پسر یشعیا بود که در میان مسلمانان با نام حکیم ربیع شناخته میشد و در میانه قرن 18 در گلپایگان زندگی میکرد. آخرین نسل از این خاندان نیز تا اوایل دوران پهلوی در گلپایگان سکونت داشتند و نامهایی مانند حکیم هارون و حکیم اسحاق از آنان در دست است. برای اینکه به سختی کار یهودیان در شهر و روستاهای اطراف گلپایگان پی ببریم، چکیده بخشی از خاطره یهوشع رفه را نقل می‌کنیم که آن را در برگه های اول و دوم یک نسخه از کتاب داروسازی اثر حکیم شفایی نوشته است. او به عنوان پزشکی تازه کار به همراه یک داروساز در سال 1813 میلادی از گلپایگان برای طبابت به نواحی اطراف می رود. روز یکشنبه از گلپایگان حرکت کردیم. 3 روز در راه بودیم. به روستای مشکاباد رسیدیم و 14 روز در انتظار ماندیم بیان که حتی یک بیمار هم پیدا شود. سرانجام حاجی رسول کسی را نزد من فرستاد و مرا به روستای دهنمک برد. همسرش بیمار بود. او را بیدارو درمان کردم و بهبود یافت، اما حتی یک شاهی هم به من نپرداخت. سپس به آشتیان رفتیم، به خانه حاجی محمد تقی میرزا که از درد مفاصل رنج می برد. قرار گذاشتیم او را درمان کنیم و مبلغی معین علاوه بر هزینه دارو دریافت کنیم. در این میان بیمار دیگری نیز پیدا شد، اما ناگهان سیدی آمد و گفت من می توانم این بیمار را تنها در 5 روز درمان کنم. هرچه بحث و گفتگو کردیم سودی نداشت. سرانجام استخاره کردند و بیمار را به سید سپردند. در واقع بیماران آنجا برای آنکه بدانند آیا باید درمانشان کنم یا نه استخاره می کردند و هر بار بد می آمد. در این میان یکی از بیماران را درمان کردم و باز عده‌ای می گفتند که خواب دیده ایم هر بیماری که از داروی تو بخورد خواهد مرد. به هر حال این سال برای من بسیار سخت و بد گذشت. این را نوشتم تا در یاد بماند.